دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم با شما هستم با یک ویدیو دیگه از تهران پایتخت ایران. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. در حال حاضر در میدان هفت تیر هستیم و به سمت خیابان سهروردی حرکت خواهیم کرد. میدان هفتم تیر که پیش از انقلاب میدان 25 شهریور نام داشت، یکی از میدان‌های مهم شهر تهران که در محدوده منطقه 7 قرار گرفته. این میدان از سمت جنوب با خیابان شهید مفتح و از سمت غرب با بولوار کریم خان زند و خیابان قائم مقام فرهانی و از سمت شمال با خیابان شهید مفتح، بهار شیراز و بزرگراه مدرس در پیوند هست. منطقه هفت تیر بورس فروش لباس‌های زنانه و مانتو است و شهرت خیلی زیادی در این زمینه دارد. وارد خیابان بهار شیراز میشیم و این خیابون رو ادامه میدیم تا به خیابان سهروردی برسیم. دوستان عزیزم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا اولین نفری باشید که از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر میشید. اگر ویدیو رو هم دوست داشتید لطفاً لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید. خب وارد خیابان سهروردی میشیم. تندیس سهروردی، شهاب الدین یحیی سهروردی، فیلسوف و متفکر ایرانی که به افتخار ایشون این اسم رو برای این خیابون قرار دادن. نام قدیمی خیابون سهروردی هم خیابون فرح بوده که این خیابون یکی از خیابون‌های منطقه 7 شهرداری تهران هست. از محدوده پل سید خندان در شمال شروع میشه و به خیابان بهار شیراز، همین مسیری که ما اومدیم، در باغ صبا منتهی میشه. سهروردی شمالی بورس کابینت و تجهیزات آشپزخونه هستش. خیابون سهروردی جنوبی در محدوده طرح ترافیکه و تمام خیابان‌های شمالی و شرقی و غربیش که بهش منتهی میشه توسط دوربین‌های مکانیزه کنترل میشه. ما هم در یک روز تعطیل در واقع این فیلم رو براتون تهیه کردیم که طرح ترافیکی وجود نداشته، اما خیابان سهروردی شمالی از این قاعده مستثناست و فقط در محدوده طرح زوج و فرد واقع شده.
خیابان‌های مهمی که در محدوده خیابان سهروردی هستند میشه خیابان بهار شیراز، خیابان مطهری، خیابان سورنا، خیابان میترا، چهارراه کیهان، خیابان بهشتی، خیابان هویزه، خیابان خرمشهر و خیابان پالیزی رو نام برد به ترتیب از جنوب به شمال. نقاط مهم خیابان سهروردی هم میشه به پارک اندیشه، پاساژ اندیشه و میدان پالیزی اشاره کرد. دوستان عزیزم، ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک بکنید، برای ما کامنت بگذارید. در قسمت کامنت بنویسید برای ما دوست دارید که از کدوم منطقه تهران یا کدوم شهر ایران براتون ویدیو تهیه بکنیم. باز هم ممنونم از همراهیتون. اگر فراموش کردید که کانال رو سابسکرایب بکنید لطفاً همین حالا سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو بزنید و برای ما کامنت بنویسید. ممنونم از همراهیتون. منتظر ویدیوهای جدید ما باشید.